این فینال کشتی کشفرمون ایمان محمدی دلاور خوزستانی که او هم اهل ایزه هست و شاگردان آقای لقمان رضایی که در مسابقات جوانان او موفق شد سال گذشته مدال برنز بگیره، در نظامیان جهان موفق شد مدال طلا بگیره، حریفش هم مارینیان قهرمان جهان بود از روسیه و در جوانان جهان هم 2022 در صوفی برغاسان طلا گرفته و در جوانان آسیا مدال طلا گرفته و در مسابقات امیتا که زیر 23 سال هست و نزدیک به بزرگ سالان هست تا این لحظه کشتی بسیار خوبی گرفته، دور اول استراحت کرد، بعد از اون کشتی مصر رو شکست داد، ژاپن رو مغلوب کرد و در نیمه نهایی موفق شد آذربایجان شکست بده، حالا در مقابل شوتاتزه از گرجستان قرار گرفته. شوتاتزه کشتی که با دو بنده آبی شما از مشاهده میفرمایید سمت چپ تصویر، ایمان محمدی در تلاش هست که بتونه با کار کردن دستا گرد حریف خودش رو باز کنه و یا در حد اقل بتونه از او اختار بگیره. روی دستان حریف خودش یک بار دیگه کار میکنه و سعی میکنه شرایط رو برای باز کردن گارد حریف مهیا کنه. حریف هم کتفا رو کاملا بسته و راه نمیده به حریف خودش. ما امشب هم یه فینالیست دیگه داشتیم که دانیال سهرابی موفق شد امشب فینالی به فینال راه پیدا کنه و فردا شب کشتیشو برگزار خواهد کرد. میپرسیم به ادامه کار، برای اون هم با حریف گرجستانی کشتی خواهد گرفت. ببینیم که در چه خواهد کرد در سرشاخ و بله با حریف از فرانسه دانیال سهرابی کشتی خواهد کرد. اصلاح میکنیم و هم میپرسیم به ادامه کار، برای اختار رو به کشتیگیر گرجستان میدن. بیشتر هم کار کرد، بهتر کار کرد و درست هم بود و حالا ببینیم که در خاک بود امتیاز بگیره. اگر بتونه باراندازهای بی نقص سالتو باراندازهای خودش رو به اجرا بذاره میتونه بسیار ارزشمند باشه. به دنبال اجرا فن بارانداز از سمت چپ و راست یک بار دیگه نشون میده از سمت چپ و راست سعی میکنه که باراندازو رو به اجرا بذاره. حتما قرص و محکم به تشک چسبیده و اجرا کار رو نمیده. یک بار دیگه به دنبال بارانداز مانو دستور به چه شکل سدون کرده، رو به جلو حرکت میکنه و اجازه نمیده که خوب بدنشو خوب دستاشو فیکس کنه. همین مسئله باعث میشه که نتونه باراندازو به اجرا بذاره و دوباره وسط کشتی رو سرپا میده. نتیجه کشتی 1-0 به نفع ایمان محمدی از کشورمون که اهل ایزه خوزستان هست. خوزستان قطب کشتی فرنگی ما و ایزه هم یکی از قطب‌های کشتی فرنگی هست. به دنبال کولنداز هست. ما این کولنداز در اختیار گرفته و سعی میکنه که محمدی کولنداز رو به اجرا بده. همونجا یه دستور میکشه. کولنداز نشون داد. از طرف دیگه مخالف چرخید به سبک حمید سوریان. سعی کرد دستور رو به اجرا بذاره. اما حریفم باهوش و زیرک با یه عکس‌العمل کار ایمان محمدی رو خونسا میکنه. 50 ثانیه از وقت نخست باقی مونده. داور وسط به کشتیگیر گرجستانی به اون میگه که سرسینه رو بالا بگیر، به شوتاتزه سرسینه گرفتن سرسینه پایین در کشتی فرنگی میتونه اقدار داشته باشه. یک بار دیگه میشه برای کمرگیری اما نمیتونه از دستان پرتوان ایمان محمدی عبور کنه. باسن در سرشاخ سعی داره شرایطی برای حفظ کردن سرگردان مهار میکنه. مای فیتور در اختیار میگیره، سرگردان مهار کرده و سعی میکنه که با گرفتن با قوس کردن تا دل حریف رو به هم بزنه و از همونجا پیش بندازه که ناموفقه. یه لحظه پیش انداخته که بتونه خاک کنه حریف خودشو. 22 ثانیه از وقت نخست باقی مونده. یک بار دیگه در تلاش اینه که سرزی بغل های خودش رو به اجرا بذاره اما حریف اینقدر سرسینه رو پایین گرفته که واقعا مثل گارد کشی آزاد هست. حالا یه لحظه اینقدر دستاش تکون میده، استران قوس میکنه تا سرسینه بیاره بالا و بعد از اون بتونه سرزی بغل های خودش رو به اجرا بذاره که باز هم ناموفق به حریف نیجزه کار به اون نمیده. حریف نیجزه کار به اون نمیده. وقت 30 ثانیه استراحت فرا میرسه، میرن نزد مربیان خودشون. آقای حسن رنگرز سرمربی تیم کشورمون که رخصت گرفت از آقای محمد بنا و اومد سرمربی شد و در کنار دیگر مربیان عزیزمون که مربیان دیگرمون آقای حسنزاده، آقای فرزاد ایمان علیزاده، آقای طالب نعمت‌پور، آقای علی قیتاسی، سرپرست آقای علی عبدی، یه داورم در این دور از رقابت‌ها حضور داره که آقای رحیم پور هست و آقای مصلایی پور هم رئیس کمیسیون داوران کشورمون یکی از نمایندگان اتحادیه جهانی کشتی در این دور از رقابت‌ها حضور داره که میتونه برای کشتی ما بسیار ارزشمند باشه. حضور مردان ما در اتحادیه جهانی کشتی در کمیته‌های مختلف میتونه به کشتی ما کمک شایانی رو انجام بده و ببینیم که در وقت دوم چه خواهد کرد کشتیگیر کشورمان ایمان محمدی که تا این لحظه در مقابل این کشتیگیر یک اختیار گرفته، امتیازی گرفته با اختیار بوده، در خاکم نتونست حالا یه مقدار کار کنه. کشتیگیر گرجستانی به کشتیگیر ما اختیار خواهد داد مگر اینکه دیگه عملات کشتیگیر ما واقعا زیاد باشه و دیگه نتونه کار رو انجام بده، وگرنه در عرف کشتی وقتی که اختیار میدن و امتیاز نمیگیرن بعد اینکه به کشتیگیر گرجستان اختیار دادن به کشتی ما اختیار خواهند داد. حالا پاپس نمیذاره، مرتب حمله میکنه تا بتونه اثر به خودش اختیار بگیره و یک امتیاز دیگه بگیره. اگر این اتفاق بیفته کار بسیار
خوب خواهد شد برای ما و ارزشمند. ببینیم مرتب حمله میکنه تا اینکه تقاضا اختار میشه برای دوبند آبی برای کوچیک گرجستان. باز هم حمله و حمله. یه قوس تلاش میکنه تا اینکه اختار نگیره از حریف خودش. به دنبال کار کردن دستا، قوس کردن، دستان زیر کتفان کار میکنه، تو سر گردن مرتب در تلاش است. ببینید یک لحظه آروم قرار نداشته کوچیک کشورمون. باز هم میشه مرکه مرگیری و سعی میکنه که پای حریف از تشن خارج کنه. بیشتر کار کرده، میتونن اختار بدن به اعتقاد من، میتونن اختار رو بدن که ببینیم که اینجا با توجه بله اختار رو دادن، اختار خوشبختانه دادن. اینقدر کار کرد، تلاش کرد و حالا ترجیح میدید سرپا کار کنه. وقتی بور اول دید در خاک نمیتونه امتیاز بگیره، در سرپا ترجیح میده کار کنه. در کشتی فرنگی معمولا در خاک هم کشتی رو امتیاز میگیره، اما کشتیگیر گرجستان اینقدر خاکش قرصا محکم بود میخواد استراحت نکنه و نظر نفس رو خسته کنه. ما دو دست یک دست رو در اختیار میگیره، 2-0. همین که اختار نگرفت بسیار مهم بود، چون معمولا در این حالت زود اختار میدن به نفری که در وقت اول از حریفش اختار گرفته. حالا این تاکتیک مناسب و کار کردنهای پی در پی ایمان محمدی باعث شد که از او اختار بگیره و ببینیم که تقاضای برای یک امتیاز فنی برای کشتیگیر ما در نظر گرفته میشه. حالا کشتی 3-0 میشه، یک امتیاز فنی و 3-0 به خاطر نقض مقررات امتیاز رو میدن و کشتی 3-0 به نفع ایمان محمدی دلاور ایزه ای ما. باز هم در سرشاخ در حالی که 1:25 وقت باقی مونده تقاضای اختار و امتیاز فنی دیگه داور وسط در نظر میگیره و قاضی هم تایید میکنه، قاضی هم تایید میکنه این اختار رو و روی تابلو ثبت خواهد شد و با اینکه تایید کرد و اما بله اینجا ثبت میشه. خدمتتون عرض کردم دیگه راکت قاضی رو دیدم که خدمتتون عرض کردم 2-3 معتبر هست در کشتی. باز هم در سرشاخ مایه 2-1 در اختیار گرفته، از ابتدای کار جانانه مردانه مبارزه کرده با غیرت ایرانی و تعصب ایرانی. یک لحظه آروم قرار نداشته این بختیاری غیور و شجاع. بی باک کشتی گرفت، مهاجم کشتی گرفت و نشون داد که توانمندی‌های بالایی داره. برای برد اومده، برای مدال طلا اومده تا دل هموطنان خودش رو شاد کنه، دل ایزه‌ای‌ها رو شاد کنه، دل خوزستانی‌های خونگرم رو شاد کنه، دلاور کشورمون. باز هم در سرشاخ روی دستان هم یه کار میکنن، کمتر از 1 دقیقه یک لحظه آروم قرار نداره. ببین مرتب کار میکنه با اینکه 4 امتیاز پیش از حریف خودش، یک لحظه آروم قرار. باز هم حمله، حمله و حمله، تلاش و یورش به سمت سعی میکنه رو پای حریف خودش از تشک خارج کنه. یه جوری حریف رو خسته کرده، هم دست و زیر کتفا کار میکنه، هم تو سر گردن کمرگیری خواد. 2 امتیاز دیگه میگیره، 2 امتیاز دیگه میگیره از حریف خودش و کشتی حالا دیگه 6-0 میکنه. یه سرزی بقیل زیبا دیدنی تماشایی و کسب 2 امتیاز. حالا رقص پا میکنه تا نشون بده از آمادگی بالایی برخورداره، آمادگی در کشتی نقش بسزایی داره. اون اختاری که در خاک دادن گفت سرپا میخواست این کشتی رو خسته کنه، یک انتخاب تاکتیک مناسب. ببینید چقدر آماده هست ایمان محمدی دلاور کشورمون و تا این لحظه 6-0 پیش از 15 ثانیه حریف رو خسته کرده، حریف رو گیج و سردرگم کرده با حملات پی در پی خودش. مثل موج به حریف زد و حریف رو خسته کرد و باز هم در میشه از سرزی بغل و سعی میکنه خاک کنه. 2 امتیاز دیگه و کار تمام میکنه، تمام. قبل از اینکه کشتی تمام بشه وقتش با اختلاف 8 امتیاز به منزله ضربه فنی در فینال موفق میشه حریف خودش رو شکست بده. خسته نباشی دلاور، خدا قوت پهلوان. بعد از 6 دقیقه مبارزه ببینید رقص پا میکنه، بیانگر آمادگی بالای دلاور کشورمون است. مدال طلای ایمان محمدیان رو به هموطنان عزیز، به خوزستانی ها، به ایزدی ها، به بختیاری های مهربان مهمان نواز تبریک عرض میکنه.